و اما ترفند این تکنیک بچه ها، ما عکس ها رو از بعد طرحشون رو کپی کردیم، یعنی همه این شکلی کار میکنن و اون ترتیبی که دوست دارید کنار هم دیگه اینا رو میچینیدشون. چون من به علاوه ای کار کردم، اون عکسایی که توی طرفین هستن بالاترین قسمتشون باید توی وسط طرح‌های وسطی قرار بگیره. الان شما یه سری اثرات مدادی میبینید روی کاغذها که من اینا رو با پاکن خمیری کم رنگشون میکنم و فقط خودم میبینمشون. یه ویژگی که باید داشته باشه این عکس‌های شما بچه‌ها اینه که سعی کنید تصاویری رو انتخاب بکنید که چهره هاشون تقریبا مثل هم باشه، مثلا توی یک زاویه باشن. و اگر کپی کردن طرح رو بلد نیستید، من لینکش رو میذارم این بالا، میتونید برید ببینید یاد بگیرید و عکس هاتون رو توی اندازه های مثل همدیگه در بیارید، یعنی طول هاشون با هم برابر و عرض هاشون باید با همدیگه برابر باشه. این ماسماسکی که من درست کردم و مداد رو چیدم روشون، اندازه طول عرض اون شاخکاش باید برابر باشه با طول عرض این برگه ها، یعنی اندازه دو تا از طول برگه ها باید بشه طول یه دونه از این شاخک ها و همینطور به جهت عمودی هم اینطوری باشه. یعنی وقتی که بالاترین قسمت طرحتون خودکار بالا قرار میگیره، خودکار پایینیش هم باید توی بالاترین قسمت طرح پایینی قرار بگیره، واسه چپ و راست هم به همین ترتیب. و بعد کار رو شروع میکنیم. نکته ای که داره اینه که شما خودکاراتون رو باید به فاصله مساوی از همدیگه بچسبونید روی این چوبه و هیچ وقت خودکار شما همزمان روی طرح کشیده نمیشه. چیزی که شما میبینید اینطور به نظر میرسه که 4 تا خودکار دارن با همدیگه روی کار کشیده میشن، ولی هر خودکار هر جایی که طرحی رو زیر خودش داره فقط روی کاغذ کشیده میشه و بقیه خودکارا بالا. و همینطور میریم جلو. بهتره که برای این کار تو دلتون توی هر قسمت رو بشمرید، مثلا 5 ثانیه با خودکار آبی، 5 ثانیه خودکار مشکی، 5 ثانیه خودکار قرمز و 5 ثانیه هم خودکار آبی پررنگ رو روی برگه بکشید. تمام.